سلام، ژینوس هستم. با ادامه آموزش سری قبل در خدمتتونم. ما 3 مرحله آموزش شلوار رو داشتیم. توی این مرحله میخوام یه سری نکات مهم رو در مورد الگو کشی شلوار بگم. این جدای از ایرادهای اندامی رو بعداً تو پست‌های مجزا تک به تک من براتون توضیح میدم. تو این قسمت یکی از نکات مهمی که باید گفته بشه خط اتو شلواره یا خط موازنه‌ای که بعداً ما می‌خوایم الگو رو روی پارچه بندازیم حتما باید رعایت بشه، چون اگر رعایت نشه شلوار توی پا میپیچه دیگه، بعدش هم کاری نمیشه انجام داد. حتما باید اینو رعایت کنین. برای الگوی جلو همینجور که قبلا بود این خط مشکی که بود از نقطه 12 تا این بالا میاد به ام و 10 میره تا به کمر میخوره. این میشه خط اتومون که همین خط موازنه هم هست و از این استفاده میکنیم. ولی برای الگوی پشت ما این الگو رو که کشیدیم از نقطه 12 تا ام همونه، ولی از ام باید به نقطه 21 وصل بشه و امتداد پیدا کنه بخوره به خط کمر. این میشه خط اتوی ما. الان اینجا ببینین نقطه ام از نقطه ام میره به خط 21 و میره به بالا به این حالت. یعنی الان اینجا تا پایین 12 ام 21 به بالا. این میشه خط موازنه‌ای که هم خط موازنه در حقیقت و خط اتو. خب ببینید من روی اینم به شما نشون میدم. این الگوی جلو، این الگوی پشت. این همینجوری که گفتم مال پشت از نقطه ام میره به نقطه 21 و به سمت بالا. این میشه خط اتومون. این همین خط قرمز تا پایینم که با همین میاد. این خط قرمز میشه خط اتو. نکته بعدی دیگه این که این خطوطی که زیر فاق هستن، یعنی داخل پا قرار میگیرن، اینجا 30 تا 28 و 18 تا 15 بهتره که یه مقدار هلال بشه. شما میتونید اینو با استفاده از پیستوله این کار رو انجام بدین، یا اینکه با دست این خط رو نصف کنین، 1 سانت برین داخل و اینو به صورت هلال بکشین. ببینین الان اینو من حالا با همین پیستوله به صورت هلال میکشم. این خطم همینطور. ببینید اندازه این خط دقیقاً باید با این خط مساوی باشه. شما دقیقاً اینو اندازه میگیرین 15 تا 18 با 28 تا 30 دقیقاً باید به یک اندازه باشه. اینم یکم حالت هلال داره. خب خیلی هم میگفتن توی کشیدن این فاق با دست مشکل دارن، اینکه خط راهنمایی نداشته باشه. شما میتونید نقطه 8 آ رو تو اینجا که نیم سانت اومدیم داخل به نقطه 18 با یه خط صاف وصل کنین به این حالت. اینو نصف کنین، دوباره اینو نصف کنین، از اینجا یه خط بکشین که به این 8 آ بخوره و بره بالا. اینطوری کشیدن شاید برای شما راحت تر باشه. پس این خط رو به این خط وصل میکنیم، نصف میکنیم، به این گوشه وصل میکنیم، دوباره اینم نصف میکنیم، از اینجا یه خط میکشیم به 8 آ و اینجا به این نقطه‌ای که بالا بود 13 آ. خب نکته بعدی این که اگر شما برای یک فرد چاق میخواین الگوی شلوار بکشین، بهتره که مقدار پنسی رو که در پشت در نظر میگیرین یکم بیشتر باشه. یعنی الان ما از اینجا از نقطه 33 به اندازه 1/4 کمر به اضافه 3 سانت که پنس رو در نظر گرفته بودیم رفتیم اینجا شد نقطه 34. میتونین اینو 4 سانت در نظر بگیرین یا 5 سانت در نظر بگیرین و 2 تا پنس، یه پنس 2 سانتی، پنس 3 سانتی، مثل دامن که میدوختیم 2 تا پنس میذاشتیم در قسمت پشتش، اینم تو قسمت پشت 2 تا پنس بذاریم. توی قشنگ خوابیدن
اون کمر شلوار توی قسمت پشت چون باسن بزرگه کمک میکنه و نشست بهتری داره کمر تو قسمت پشت. بعد ببینید وقتی این پنس هم شما گرفتین بهتره که پنس تو قسمت پشت یه حالت ماهیچه‌ایش کنین، یعنی اینجا رو یکم هلال کنین چون برجستگی باسن هست و به این حالت دوخته بشه، پنس یکم حالت ماهیچه‌ای بگیره. این باعث میشه که وقتی حالت ماهیچه‌ای تو قسمت پشت بهتر بخواب. این خیلی کمک میکنه به بهتر خوابیدن پنس. برای افراد چاق هم بهتره که خیلی قسمت دمپا رو کم نگیرین، چون وقتی که خیلی کم میگیرین اون برجستگی بیشتر به چشم میاد، برجستگی باسن و کلا نمای خوبی به اندام فرد نمیده. اندازه مقدار پارچه هم برای شلوار برای خانم ها معمولا یک قد به اضافه 10 سانت برای اندازه کمر در نظر میگیرن. برای شلوارهای کلاسیک و معمولی بهتره که شما اگر اولین باری که میخواین بدوزین حتما با یه پاترون ازش بدوزین، یعنی با یه پارچه‌ای که نمیخواین استفاده کنین، مثلا با یه ملافه کهنه‌ای، با یه چیزی که نمیخواین استفاده کنین شما یه نمونه ازش بدوزین. اگر ایرادی دارین، مشکلی دارین، برطرف کنین توی الگو. سری بعد ایراد دستتون بیاد و شلواری که میدوزین دقیق و تمیز باشه. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. اگر دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین، ما رو به دوستاتون معرفی کنین.